حسین علیه السلام متعلق به انسانیت است. ما شیعیان افتخار میکنیم که پیرو امام حسینیم، اما امام حسین فقط متعلق به ما نیست. مذاهب اسلامی، شیعه و سنی همه زیر پرچم امام حسینند. در این راهپیمایی عظیم حتی کسانی که متدین به اسلام هم نیستند شرکت میکنند و این رشته ادامه خواهد داشت انشاءالله. این یک آیت عظمایی است که خدای متعال داره نشان میده در روزگاری که دشمنان اسلام و دشمنان امت اسلامی با انواع و اقسام ابزارها و وسایل، با پول، با سیاست، با سلاح علیه امت اسلامی دارن کار میکنن. خداوند متعال ناگهان حادثه راهپیمایی اربعین رو اینجور عظمت میدهد، اینجور جلوه میدهد. این آیت الهی است، آیت عظمای الهی است. این نشانه اراده الهی بر نصرت امت اسلامی است. این نشان میدهد که خدای متعال اراده اش بر نصرت امت اسلامی تعلق گرفته است.